سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با تعادل اسید در بدن و اینکه اسیدی شدن بدن با خودش چه بیماری‌هایی رو به همراه میاره ویدیو رو برای شما تهیه کردیم. غذاهایی که ما مصرف می‌کنیم با اکسیژن ترکیب میشن و انرژی تولید می‌کنن، اما پس از سوختن تبدیل غذا به یک پسماند اسیدی شده و وارد جریان خون میشه. این مواد زائد از طریق تعریق و ادرار دفع میشن، اما همیشه بدن قادر نیست تا با این افزایش اسیدیته مقابله بکنه. این مواد زائد اسیدی غالباً از اسیدهای چرب، کلسترول، اسید اوریک، سنگ‌های کلیه، فسفات‌ها و سولفات‌ها تشکیل شدن. تجمع این مواد زائد در بافت‌های بدن روند پیری رو سرعت می‌بخشه. علت کلسترول بالا کم تحرکی و مصرف نان و پاستای بیش از حده. علت اسید اوریک مصرف گوشت و علت اسید فسفوریک مصرف برنج. برخی غلات و نوشابه‌های گازدار و منشأ اسید سولفوریک مصرف زرده تخم مرغ میباشد. اسید فسفوریک و اسید سولفوریک برای بدن سمیه و میبایست توسط مواد معدنی خنثی بشه تا به بدن آسیب نرسونه. کلاً بدن برای متعادل نگه داشتن سطح pH خون یا مواد اسیدی رو در بافت‌های بدن رسوب می‌دهد که با تداوم این روند اسیدیته بافت‌ها افزایش یافته و نهایتاً به مرگ سلول‌ها و سرطانی شدن اونها می‌انجامه و یا به کمک مواد معدنی و قلیایی ارگان‌ها و استخوان‌ها اونها رو خنثی می‌کنن. کلسیم، منیزیم، سدیم و پتاسیم از مهمترین مواد معدنی قلیایی میباشند که بدن برای خنثی کردن مواد اسیدی از اونها استفاده میکنه. در واقع با ترکیب اسید و باز یک نمک خنثی تشکیل میشه و از کلیه ها دفع میگرده. بدن برای خنثی سازی مواد اسیدی از کلسیم استخوان ها برداشت میکنه که نهایتاً به پوکی استخوان منجر میشه. درجه pH از 0 تا 14 متغیره. اعداد بالای 7 قلیایی و اعداد پایین 7 اسیدی محسوب می شود و pH 7 نیز خنثی نامیده میشه. خون، لنف و مایع مغزی نخایی در بدن به گونه‌ای طراحی شده که در محیطی اندک قلیایی میبایست به سر ببرند. نسبت ایدئال اسید به باز در خون میبایست 20-80 باشد. pH طبیعی خون نیز 7/4 میباشد. اسیدی شدن pH خون علل گوناگونی داره، مانند استرس، هیجان. تنش اسیدیته خون رو افزایش میده. رژیم غذایی اسیدی کننده خون، تجمع مواد سمی، واکنش سیستم ایمنی بدن. همینطور بدن برای جبران pH اسیدی از املاح معدنی قلیایی استفاده میکنه. چنانچه رژیم غذایی حاوی مواد معدنی کافی برای جبران نباشه، همانطور که توضیح داده شد تجمع اسید در سلولهای بدن و یا آزادسازی مواد معدنی استخوان‌ها را در پی خواهد داشت. جالبه بدانید که pH 6/9 خون میتونه منجر به مرگ انسان بشه. هنگامی که اسیدیته خون و مایعات بدن از حد معمول افزایش پیدا میکنه، مشکلات بسیاری رو در بلند مدت برای فرد پدید میارن که به برخی از اونها اشاره میکنیم. پیری زودرس، آسیب به سیستم قلبی عروقی و افزایش تصلب شرائین، افزایش وزن، چاقی و دیابت، سنگ کلیه و نارسایی‌های کلیوی و مثانه‌ای، کاهش عملکرد سیستم ایمنی بدن، افزایش آسیب‌های رادیکال‌های آزاد خون، پوکی استخوان، درد مفاصل، آرتروز، درد عضلات و تجمع اسید لاکتیک، خستگی مزمن، سردرد، سرگیجه، رفلاکس معده و کاهش انرژی، افزایش ترشحات مخاطی، افزایش تنش و استرس و بیخوابی، خشکی پوست و مو و ناخن‌های شکننده، افزایش بروز سرطان و کاهش توانایی بدن در جذب مواد معدنی و دیگر مواد مغذی. البته بیش از حد قلیایی شدن خون نیز برای بدن مضره و باید سعی شود تا تعادل اسید و قلیایی بدن با مصرف رژیم غذایی حفظ بشه. از اونجایی که بدن در محیط اندکی قلیایی تر بهترین کارایی رو داراست، بنابراین باید بیشتر از غذاهایی که پس از گوارش یافتن تولید باز می کند استفاده شود.
میزان اسیدی و قلیایی بودن مواد غذایی پس از گوارش اونها تغییر پیدا میکنه. مثلا پرتقال که یک میوه بسیار اسیدی است، پس از متابولیزه شدن ادرار را قلیایی میکنه. مواد غذایی که پس از مصرف بدن را اسیدی میکنند 20 تا 40% رژیم غذایی رو شامل میشن که عبارتند از شیرین کننده های مصنوعی، گوشت، نوشابه های گازدار، غلات و حبوبات فاقد سبوس، شکلات، سیگار، قهوه، داروها، ماهی، مربا، انواع ژله ها، پاستا، شیرینی، همینطور کیک، نمک، شکر سفید، چای سیاه، سرکه سفید، شیر، تخم مرغ، لبنیات، البته به غیر از ماست، همینطور ذرت، عدس، زیتون، زغال اخته، آلو، بستنی، سوسیس و کالباس، غذاهای سرخ کردنی، آبمیوه‌های غیر طبیعی موجود در سوپرمارکت ها. مواد غذایی پس از مصرف بدن را قلیایی می کنند. 60 تا 80% رژیم غذایی رو باید شامل بشه که عبارتند از تمام میوه ها به غیر از آلو، تمام سبزیجات، جوانه ها، ادویه‌جات، نخود فرنگی، لوبیا، آجیل، بادام، سینه مرغ، تخم مرغ پخته و عسل. همینطور خیساندن آجیل ها درون ظرف های آب به مدت چند ساعت میتونه از خاصیت تولید اسید این مواد غذایی بکاهه. همینطور با طولانی کردن مدت جویدن غذا می توانید از خاصیت اسیدی شدن اونها بکاهید. سعی کنید هر لقمه را 40 بار بجوید. همینطور زمانی که سطح اسید در دهان بیش از حد بالا می رود می تواند زمینه را برای رشد انواع باکتری ها فراهم بکنه. باکتری ها می تونن موجب بروز مشکلات لثه و بوی بد دهان بشن. سطح بالای اسید و باکتری امکان پوسیدگی دندان رو افزایش میده. اما چه راه حلی برای درمان اسیدیته بدن وجود داره؟ رژیم غذایی و سبک زندگی خودتون رو برای کاهش میزان اسیدیته بدن تغییر بدید. در اینجا بهترین گام هایی که میتونید برای جلوگیری از اسیدیته بدن بردارید معرفی میکنیم. هر روز مقادیر زیادی آب تصفیه شده بنوشید. این کار باعث رفع سریعتر سموم از بدن میشه. همینطور غذاهای اسیدی را از رژیمتون اگه به صورت کامل حذف نمی‌کنید، مصرف اونها رو بسیار محدود کنید. مواد غذایی مانند نوشابه‌ها، پاپکورن، لبنیات چرب، شیرینی، قهوه، سرکه سفید، شیرین کننده ها، گوشت و محصولات گندم تولید اسید را بیشتر می‌کنند. رژیم غذایی بر پایه گیاهی داشته باشید. مصرف غذاهای مملو از میوه‌ها و سبزیجات راهکار خوبی برای خنثی کردن اسیده. سبزیجاتی مانند اسفناج، بروکلی و حبوبات یا میوه‌هایی مانند کشمش، موز و سیب گزینه‌های خوبی برای خنثی کردن اسیدیته بدن هستند. آب سبزیجات نیز اسید بدن را خنثی می‌کنه. همینطور از غذاهای اصلاح شده ژنتیکی اجتناب کنید. مصرف آجیل، دانه‌ها، لوبیا و حبوبات را فراموش نکنید. نوشیدن آب لیمو میتونه به تعادل سطوح اسیدی بدن کمک کنه. به جای شیر لبنی، شیر نارگیل یا شیر بادام مصرف کنید. عدد pH خونتان را به طور مرتب چک کنید. دوستان عزیز، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، با دیگران سهیم بشید و همینطور عضو کانال ما بشید و از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.